فرض کن یه لیست قیمت داری و میخوای اکسل خودش تشخیص بده کدوم محصول تخفیف داره و کدوم تخفیف نداره. فقط با یه شرط ساده. اینجاست که تابع ایف برای تصمیم گیری به کمک ما میاد. این ویدیو رو تا آخر تماشا کنید تا کلی ریزه‌کاری در مورد تابع ایف یاد بگیرید. دوستان خوبم، سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. قراره که امروز در مورد تابع ایف صحبت کنیم. برای اینکه با تابع ایف آشنا بشیم لازمه که اول در مورد عملکردهای مقایسه‌ای صحبت بکنیم. بریم و با هم شروع کنیم. این فایل اکسلی که امروز میخوایم ازش استفاده کنیم من داخل کانال تلگراممون قرار میدم. آدرس کانال هم داخل دسکریپشن براتون مینویسم که دانلود کنید و تمرین‌ها روی این فایل انجام بدید. ما تو ویدیوی شماره 11 با عملکردهای حسابی آشنا شدیم. اگر اون ویدیو رو ندیدین بهتون پیشنهاد میکنم که حتما تماشا کنید. امروز در مورد عملکردهای مقایسه‌ای یا comparison operators صحبت میکنیم. عملکردهایی که در اکسل استفاده میشن دسته‌بندی‌های مختلفی دارن. مثلا ما عملکردهای متنی داریم، عملکردهای مرجع‌دهی داریم. اما تا اینجای کار عملکردهای حسابی رو که شناختیم و امروز هم عملکردهای مقایسه‌ای رو یاد میگیریم. اولین چیزی که میبینید علامت مساوی هست، یعنی بررسی میکنه آیا دو تا سلول یا دو تا مقدار با هم مساوی هستن یا نه. میدونیم که برای فرمول نویسی همیشه با مساوی شروع میکنیم، پس این شروع فرمول نویسیمون. فرض کنید من میخوام مقایسه کنم که سلول O10 آیا مساوی هست با سلول M10 یا نه. پس بعد از اینکه مساوی گذاشتم سلول O10 رو تایپ کردم دوباره مساوی میذارم و M10 رو انتخاب میکنم. حالا این دوتا با هم مساوی نیستن، یکی عدد یکی متن. پس جوابی که این مقایسه به من نشون میده جواب فالس هستش، یعنی غلطه و میبینید که همینطور هم هست. حالا فرض کنید اینجا من به جای اینکه O10 رو با M10 مقایسه کنم بگم سلول O10 مساوی هست با 40. در این حالت باید ترو برگردونه. اینتر میزنم و میبینیم که این مقایسه صحیح بود. علامت بعدی علامت نامساوی هست، یعنی دو تا سلول با هم برابر نیستن. الان میگم این سلول برابر نیست با این سلول و اینتر که بزنم تروه، صحیحه. اگر بگم برابر نیست با 40 O10 40، پس باید فالس برگردونه. علامت بعدی بزرگتره. دوباره مساوی رو میذارم، سلول O10 رو انتخاب میکنم، عدد 40 بزرگتر از 20 صحیحه، پس باید ترو برگردونه. بعدی بزرگتر یا مساوی، دوباره مساوی رو میذارم، 40 رو انتخاب میکنم، بزرگتر یا مساوی 40. خب عدد 40 بزرگتر از 40 نیست ولی مساوی 40 هست، پس اینو ترو برمیگردونه. اگر تو قبلی که بزرگتر بود و مساوی نداشت میزدم بزرگتر از 40، اینجا فالس برمیگردونه چون 40 مساویه با 40. کوچیکتر همینطور، مساوی 40 کوچیکتر از 50. درسته؟ یا مساوی 40 فرض کنیم کوچیکتر مساوی 20 که غلطه. حالا همین کار رو ما برای متن هم میتونیم انجام بدیم. یعنی فرض کنید که اینجا توی مساوی ما میتونیم بنویسیم مساوی این سلول مساوی هستش با هلو. یه نکته ریزی اینجا هست، من اگر هلو تنها بنویسم و اینتر بزنم بهم ارور میده و وقتی که روش کلیک میکنم این علامت تعجب رو باز کنم ارور رو برام توضیح میده. چرا؟ به این علت که زمانی که ما متن می نویسیم لازمه که حتما متن داخل گیومه قرار بگیره. الان میگه صحیحه. یا اگر به جای هلو می نوشتم بای، M10 مساوی نیست با بای، پس میگه فالس. برای نامساوی هم میتونیم باز استفاده کنیم. مثلا بگیم نامساویه با هلو و اینتر و این تروه چون عدد 40 و مساوی نیست با هلو. پس اینجا ما با عملکردهای مقایسه‌ای آشنا شدیم. اینها عملکردهای منطقی هستند
همیشه جوابشون یا تروه یا فالس، یا صحیحه یا غلط. حالا فرض کنین زمانی که مقایسه رو انجام میدم نمیخوام جواب ترو یا فالس رو ببینم. مثلا میخوام برام به فارسی بنویسه صحیح یا بنویسه بله یا عبارت دلخواه خودم رو ببینم. اینجا میتونم از تابع ایف کمک بگیرم. ما تا اینجا با توابعی مثل sum, average, max, mean و count آشنا شدیم. این توابع همشون مثل هم بودن. یعنی ما داخل پرانتز یک بازه دلخواه انتخاب میکردیم. اگر یک بار تابع sum رو اینجا براتون بنویسم، پرانتز باز، و اینجا مجموع نمرات رو میخوام حساب کنم. ببینید داخل پرانتز هیچ محدودیتی نداره. یعنی من میتونم به تعداد دلخواه عدد انتخاب کنم تا با هم جمع بشن. برای بقیه توابعی که تا اینجا یاد گرفتیم هم همینطوره. پس داخل پرانتز محدودیت نداشت. به اعداد و بازه هایی که داخل پرانتز انتخاب میکنیم میگیم آرگومان یا پارامتر. برای تابع سام، مکس، مین، اوریج، کانت پارامترها بی نهایت بود. ما میتونستیم به تعداد دلخواه عدد انتخاب کنیم. اما برای تابع ایف دیگه اینطور نیست. یعنی ما محدودیت داریم و تابع ایف دارای 3 تا آرگومان هست که میخوایم با هم بررسیشون کنیم. اول تابع ایف رو داخل نوار فرمول تایپ میکنم. توی این سلول کلیک میکنم، داخل نوار فرمول کلیک میکنم، مساویه. این تول تیپ یا پنجره راهنما که باز میشه یکی یکی به من نشون میده که چه چیزی رو باید انتخاب کنم. اولین گزینه نوشته لاجیکال تست یا آزمون منطقی یا همون شرطی که میخوایم برامون بررسی کنه. توی این مثال ما میخوایم بررسی کنیم اگر نمره آزمون شخص بیشتر از 70 بود وضعیت قبولی در شغل رو بنویسه قبول و در غیر این صورت بنویسه مردود. پس ما باید برای بررسی شرطمون نمره آزمون رو انتخاب کنیم. سلول G4 اینجا انتخاب شد، علامت بزرگتر رو میذاریم و بزرگتر از 70 ویرگول میذاریم. ببینید اولین آرگومان کم رنگ شد، آرگومان دوم پر رنگ شد و نوشته value if true. اگر شرط درست بود چه چیزی نشون بده؟ قبول. اگر من اینجا فقط به تنهایی بنویسم قبول باز همون مشکل پیش میاد. چرا؟ چون متنه. باید متن رو داخل گیومه بنویسم حتما. یه گیومه قبلش و یه گیومه بعدش. حالا کاما میذارم دوباره. آرگومان سوم پررنگ شد. value if false. اگر شرط اشتباه بود چی بهتون نشون بدم؟ مردود. دوباره تایپ میکنیم مردود داخل گیومه. و حالا اینتر که بزنم جواب رو میبینم. چون این نمره کمتر از 70 پس اینجا مردود شده. روی فیل هندل موس رو قرار میدم، دبل کلیک میکنم تا پایین همه وضعیت ها مشخص میشه. حالا اگر بخوام داخل خود سلول تایپ بکنم باز هم مثل قبل فرقی نداره. تابع ایف رو مینویسم، شرط رو انتخاب میکنم، بزرگتر از 70 کاما میذارم. ما همیشه پیشنهاد میدیم که داخل نوار فرمول تایپ کنین چون جای بیشتری داره و ممکنه موقع تایپ داخل سلول نوشته ها بره روی سلول های کناری و اذیت بشین. اما اگر داخل سلول تایپ کردین میتونید به کمک آلت و اینتر یه نظم خاصی بدید به تایپتون. اگر آلت و اینتر رو همزمان بزنیم میاد سر خط و اینجوری هم رو سلول های کناری نمیره و هم اینجا چون ما 3 تا آرگومان داریم ذهنمون منظم میشه تا تعداد آرگومان ها کم یا زیاد تایپ نشه و اشتباه نشه. خب قسمت اول رو تایپ کردم، شرط رو نوشتم، حالا قبول رو می نویسم. کاما رو میذارم، دوباره آلت و اینتر میزنم که بیاد خط بعدی و مردود رو می نویسم. الان میبینید که 3 خط دارم و 3 تا آرگومان. اینتر که بزنم جواب رو میبینم. فقط یه نکته که اینجا هست، اگر من روی سلولم کلیک کنم و داخل نوار فرمول رو نگاه کنم تابع رو کامل نمیبینم. علتش هم همون آلت و اینتریه که زده بودم. این انتهای نوار فرمول یه فلشی هستش که وقتی روش قرار میگیرم نوشته expand formula bar.
اگر کلیک بکنم نوار فرمول باز میشه و کل تابع رو میتونم اینجا مشاهده کنم. یه نکته دیگه اگه بخوام بگم اینه که فرض کنید من دوباره تابع if رو تایپ میکنم و شرط رو مینویسم. حالا اینجا من میتونم به جای اینکه بیام و اون متن مورد نظرم رو تایپ کنم قبلش متن رو داخل یک سلول دیگه نوشته باشم و داخل اون سلول کلیک کنم. در این حالت دیگه نیازی به گیومه ندارم و هر موقع متن داخل اون سلول تغییر بکنه جواب هم به طور اتوماتیک آپدیت میشه. فقط نکته‌ای که اینجا هست و باید توجه کنم اینه که این سلول ها باید آدرسشون مطلق باشه. اگر آدرس مطلق نمیدونید چیه، ویدیو شماره 11 رو حتما نگاه کنید. اونجا در مورد آدرس نسبی و مطلق صحبت کردم. خب اگر شرط برقرار بود نشون بده پذیرش. اگه برقرار نبود چی نشون بده؟ عدم پذیرش. دوباره F4 میزنم، اینتر. و میبینید که این وضعیت مشخص شد. دوباره روی فیل هندل دبل کلیک میکنم و تا انتها جواب رو میبینم. خب حالا بیایم سراغ مثال بعدی. مثال بعدی که میخوام براتون بگم، میخوایم بررسی کنیم اگر مقدار فروش یک کارمند بیشتر از مثلا 3 میلیون بود بنویسه پاداش دارد و اگر کمتر بود خط تیره برامون بذاره. اینجا من میخوام یه نکته دیگه بهتون در مورد تابع if یاد بدم. دوباره تابع if رو مینویسم. این بار به جای اینکه فقط یک سلول رو انتخاب بکنم کل بازه‌ای که میخوام بررسی بشه انتخاب میکنم. علامت بزرگتر و 3 میلیون رو مینویسم. کاما این شد شرطمون. دوباره آلت و اینتر میزنم که بیاد سر خط. خب اگه شرط برقرار بود بنویسه پاداش دارد. یادم نمیره که حتما اگر متن مینویسم باید داخل گیومه باشه. دوباره آلت و اینتر میزنم. اگر نبود یه خط تیره بذاره. خب الان کامل میبینید که شرط در صورتی که درست باشه چه جوابی برگردونه و اگر درست نباشه چه جوابی برگردونه. تفاوتش با قبلی اینه که قبلی فقط یک سلول انتخاب شده بود، اینجا یک بازه انتخاب شده. حالا من اگر اینتر بزنم به تعداد بازه‌ای که انتخاب کردم جوابها برامون مشخص میشه و اگر نگاه کنید یه باکس آبی رنگ سایه‌دار دورش مشخص شده. اگر اکسلتون قدیمی باشه نیازه کنترل شیفت و اینتر رو با هم فشار بدید تا به صورت بازه‌ای جوابها رو بهتون نشون بده. ولی برای اکسل های جدید این مسئله بازه حل شده و همون اینتر هم جواب میده، همینطور که الان مشاهده کردید. حالا اگر من بخوام یکی از این سلول ها رو پاک کنم امکان پذیر نیست چون اینا با هم در ارتباط هستن. وقتی بیرون کلیک میکنم این باکس خاموش میشه، دوباره که روش کلیک میکنم باکس روشن میشه. اگه دیلیت بزنم پاک نمیشه، بک اسپیس بزنم پاک میشه ولی دوباره پر میشه اون سلول. فقط زمانی میتونم پاک کنم که اولین خونه که داخلش فرمول نوشته شده رو پاک کنم. در مورد انتخاب بازه یک نکته دیگه بخوام بگم، فرض کنید اگر یکی از سلول ها خالی نبود و من میام دوباره if رو می نویسم، این بازه رو انتخاب میکنم بزرگتر از 3 میلیون کاما اینجا می نویسم پاداش دارد، اینجا میخوام خط تیره بذارم. حالا اگر اینتر بزنم خطای اسپیل رو به من نشون میده. اسپیل یعنی ریختن، یعنی پخش کردن. اکسل میخواد جوابها رو داخل سلول های پایین به تعداد بازه‌ای که من انتخاب کردم پخش کنه. ببینید یه باکس خطچین آبی رنگ ظاهر شده و علامت تعجب کنارش رو اگر باز کنم خط اول توضیح داده که مشکل چیه. اسپیل رنج isn't blank. blank یعنی خالی. این محدوده‌ای که قراره ریخته بشه جوابها داخلش خالی نیست.
پس به تعداد اون بازه‌ای که انتخاب کردم سلول خالی لازم دارم. اگر که روش کلیک بکنم دوباره محدوده رو بهم نشون میده. من این سلول رو که داخلش متن نوشته بودم اگه دیلیت کنم میبینید که ایراد برطرف میشه و جوابها ظاهر میشه. خب مثال بعدی که اینجا براتون قرار دادم به این صورته که میخوایم اگر تیک این گزینه رو زدیم به جای اینکه عبارت تو ببینیم برامون بنویسه ارسال شد. وضعیت ارسال یک محصوله و اگر تیک نداره برامون بنویسه در صفحه ارسال. حالا این مثال رو با یک روش دیگه انجام بدیم. بیایم تو سربرگ فرمولاز یک پنل داریم به اسم فانکشن لایبرری. گزینه اینسرت فانکشن رو که میشناسید توی تابع سام، مکس، مین توی همه این توابع من توضیح دادم. اگر این گزینه رو باز کنید توی این پنجره میتونید تابع ایف رو پیدا کنید و اوکی بزنید. پنجره دومی که باز میشه جزئیات تابع ایف هست. روش بعدی اینه که توی همین پنل فانکشن لایبرری دسته‌بندی مربوطه رو پیدا کنید. اگر نمیدونید که تابعتون جزء کدوم دسته‌بندی از همین اینسرت فانکشن میتونه استفاده کنید. ولی اگر میدونید میتونید بیاید تو دسته‌بندی مورد نظر. خب تابع ایف جزء توابع منطقی یا لاجیکال هست. پس این دسته‌بندی رو باز میکنم و ایف رو پیدا میکنم. وقتی ایف رو کلیک کنم مستقیم همون پنجره جزئیات ایف باز میشه. این پنجره تفاوتی با ویدیوهای قبلی داره. تو ویدیوهای قبلی چون آرگومان‌های تابعمون مثل سام و اوریج بی نهایت بودن ما فقط توی اولین گزینه بازه مورد نظرمون رو انتخاب میکردیم. ولی اینجا لازمه که ما 3 تا آرگومان رو پر کنیم. توی قسمت اول لاجیکال تسته. این خونه رو کلیک میکنم و مینویسم مساوی true. اگر این خونه یعنی G32 true بود چی نشون بده؟ تو قسمت بعدی که نوشته value if true بنویس ارسال شد. خب نیازی نیست که من دابل کوتیشن بذارم، خودش برام میذاره، یعنی یه ذره کارم راحت تر میکنه. ببینید تو قسمت اول که لاجیکال تست هست جواب رو هم جلوش نشون میده. یعنی من گفتم بررسی کن G32 مساوی true هست یا نه که الان داره نشون میده نه فالسه. تو قسمت دوم من ارسال شد رو تایپ کردم خودش گیومه گذاشت. تو قسمت سوم اگر شرط غلط بود چی کار کنه چی بنویسه در صفحه ارسال. دوباره اینجا خودش گیومش رو میذاره. پایین هم جواب رو نشون میده. میگه این اولی در صفحه ارسال میشه چون که فالس هست. اوکی که بکنم اینجا جواب رو میبینم. دوباره روی فیل هندل دبل کلیک میکنم و حالا هر کدوم که تیک بخوره میشه ارسال شد و هر کدوم که تیک نداره در صفحه ارسال هست. حالا ما تو همین پنجره میتونستیم به جای اینکه یک سلول رو انتخاب کنیم باز هم به صورت بازه‌ای کار کنیم. یعنی مجدد ایف رو باز کنم و اینجا توی لاجیکال تست کل این محدوده رو انتخاب کنم و بنویسم مساوی true و میبینید که جلوش داره بازه رو نمایش میده که کدوم ها true هستن و کدوم ها false. قسمت بعدی دیگه همونه. ارسال شد در صفحه ارسال. و این پایین هم جوابها رو باز به صورت بازه‌ای داره نشون میده. حالا یه تعدادش جا نشده. اوکی که بکنم باز اون خط آبی رنگ سایه‌دار دورش دیده میشه و بقیه مسائلی که توضیح دادیم صادقه. مثال آخر که میخوام براتون بگم به این شکل هستش که یک لیست قیمت داریم و میخوایم اگر قیمتمون بیشتر از مثلا 3 میلیون بود 10% تخفیف محاسبه کنه و اگر نه تخفیفی در نظر نگیره. خب مساوی ایف رو می نویسیم. لاجیکال تست یا آزمون منطقیمون این سلول بزرگتر از 3 میلیون کاما یه آلتو اینتر میزنم که بیاد سر خط. خب میخوایم بگیم همین سلول اگر بزرگتر از 3 میلیون بود یعنی همین F46 ضرب در 10% بشه که تخفیف برامون محاسبه بشه. ببینید اینجا دیگه کوتیشن لازم نداره چون دارم یک عملیات ریاضی انجام میدم. میگم اگر
F46 بزرگتر از 3 میلیون بود، بیا و دوباره F46 رو ضرب در 10% کن. دوباره آلت و اینتر میزنم. اگر نبود چی؟ هیچ کاری انجام نده، یعنی بنویس 0. یعنی تخفیف نداره، تخفیفش 0. اینتر. خب اولی تخفیفی نداره. چرا؟ چون 1,500 و زیر 3 میلیونه. فیل هندل رو دبل کلیک میکنم. گزینه هایی که تخفیف دارن مشخص میشه. الان اونهایی که بیشتر از 3 میلیون بودن ضرب در 10% شدن و میزان تخفیفشون مشخص شده. خب قیمت نهایی که مشخصه. قیمت منهای تخفیف. اینتر. به همین راحتی به کمک تابع ایف میتونیم شرایط مختلفی رو بررسی کنیم و تصمیم گیری کنیم. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشین. ممنون میشم که لایک کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.